سلام بچه‌ها. امروز می‌خوایم راجع به هوک صحبت کنیم. اگه می‌خوایم ویدیوهاتون بهتره کنه و وایرال بشه و بازدید بگیره، باید حتما هوکاتون رو قوی بسازین. من خودم هزاران ویدیو رو بررسی کردم و به یه نتیجه مهم رسیدم. اگه هوک جواب نمیده، فقط 4 تا اشتباه ممکنه داشته باشین. همین 4 تا رو اگه درست کنین، بازدید ویدیوهاتون یهویی میره بالا. تو این ویدیو میخوام هر 4 تا اشتباه رو با مثال و راه حل کامل براتون بگم، ولی قبل از اینکه بریم سراغ اون 4 تا اشتباه، بذارین یه نکته اساسی رو روشن کنیم. یه هوک خوب چه شکلیه؟ چون همین یه نکته خودش کلی کمکتون میکنه. هوک یه وظیفه ساده داره، کاری کنه بیننده تصمیم بگیره ویدیو رو تماشا کنه، یعنی باید اسکرول رو متوقف کنه و طرفو نگه داره. همین. برای اینکه این کارو انجام بده فقط 2 چیز لازمه: وضوح موضوع و کنجکاوی هدفمند. وضوح یعنی بیننده دقیقاً بفهمه ویدیو درباره چیه. کنجکاوی هدفمند یعنی مطمئن بشه که این موضوع به دردش میخوره، براش فایده داره و کنجکاو بشه که ادامه رو ببینه. کار هوک اینه که همین دوتا رو تو چند ثانیه اول منتقل کنه. اگه این کارو درست انجام بدین، موفقیتتون تقریباً تضمینیه. حالا سوال اینه چطوری هر دفعه که هوک میسازیم مطمئن باشیم بیننده هم وضوح موضوع رو میگیره هم کنجکاو میشه؟ اینجاست که 4 تا اشتباه اصلی خودشون رو نشون میدن. دلیل اینکه خیلی از هوکا جواب نمیدن اینه که شما یکی از این 4 تا اشتباه رو مرتکب میشین. اگه اینا رو درست کنین، مشکل حل میشه. اشتباه اول تأخیره، یعنی دیر میگین ویدیو درباره چیه. فرض کن فیلمنامه 14 خطه، ولی تازه تو خط سوم موضوع اصلی رو میگی. این یعنی تأخیر، چون 2 خط اول پر از حاشیه و توضیح اضافه است. باید اون 2 تا خط رو حذف کنی و خط سوم رو بیاری بالا که تو همون 1 تا 2 ثانیه اول موضوع گفته بشه. اینو میگن سرعت انتقال ارزش، یعنی باید سریع به بیننده بفهمونی که ویدیو به دردش میخوره. یه نمونه هوک بعد با تأخیر اینه: بچه‌ها این چیزیه که تا حالا ندیده بودین، اگه ببینینش باورتون نمیشه. تو تئوری به نظر هیجان انگیزه، چون کنجکاوی ایجاد میکنه، ولی مشکلش اینه که به بیننده هیچ اطلاعاتی درباره موضوع نمیده. چیز عجیب میتونه هر چیزی باشه، پس بیننده نمیتونه تصمیم بگیره بمونه یا نه. توی ویدیوهای کوتاه بیننده خیلی سریع میرن. اگه تو همون ثانیه‌های اول موضوع رو نگین، کلی آدمو از دست میدین. البته بعضیا با همین هوکای مبهم بازدید میگیرن، مخصوصا تو تیک تاک، ولی اونایی که میمونن به خاطر خود هوک نیست. یا ظاهر سازنده جذبشون کرده، یا احساسات صورتش، یا نوشته روی صفحه. پس این مدل هوکا ریسک بالاتری دارن. پس راه حل اشتباه اول یا همون تأخیر اینه: تو 1 تا 2 ثانیه اول موضوع رو واضح بگین. مثلا یه هوک درست اینه: این 3 تا راه ساده پوستتو شفاف میکنه. یا اگه مشکل پوستی داری، این 3 درمان فوری به کارت میاد. اشتباه دوم سردرگمیه، یعنی بیننده حرف شما رو میشنوه ولی دقیق نمیفهمه چی گفتین. تأخیر رو درست کردین ولی کلمات یا جمله بندی مبهمه. مثلا اگه بگین این تیم یه شرکت میلیون دلاری ساختن و پولی که آنلاین درآوردن، اگه مثل اونا هر روز یادداشت نویسی نکنین، سخت‌ترین پولیه که میتونین در بیارین. این جمله زیادی پیچیده است و مخاطب نصف نیمه میفهمه درباره کسب و کار و یادداشت نویسی حرف میزنین. به جاش میتونین بگین این تیم یه شرکت میلیون دلاری ساختن و راز پول درآوردن آنلاینشون همین یادداشت نویسی عجیبه. دیدین چقدر واضح تر شد؟ ترفندای وضوح: از کلمات کمتر و ساده تر استفاده کن. سطح حرفت مثل کلاس ابتدایی باشه. جملات فعال استفاده کن. از خودت بپرس ممکنه کسی این جمله رو اشتباه بفهمه؟ اگه بله، دوباره بنویس. اشتباه سوم نامربوط بودنه، یعنی مخاطب میفهمه ویدیو درباره چیه ولی حس نمیکنه به دردش میخوره. راه حل: به جای من از تو استفاده کن. مثلا به جای من همیشه مشکل پوستی داشتم، بگو اگه تو هم مشکل پوستی داری. روش دیگه روی ارزش تمرکز کن. به جای این 3 تا ترند مراقبت پوست، بگو اگه جوش میزنی این 3 تا کارو بکن. حل مشکل همیشه جذابتر از دونستن ترنده. اشتباه چهارم بی‌علاقه‌ایه، یعنی موضوع واضحه، به درد مخاطب هم میخوره ولی کنجکاوی رو قلقلک نمیده. اینجاست که باید یه حلقه کنجکاوی بسازین، یعنی مخاطب یه سوال تو ذهنش شکل بگیره، جواب بگیره، بعد دوباره یه سوال دیگه براش پیش بیاد. همین باعث میشه بمونه. چطوری میشه ساختش؟ با یه تضاد یا مقایسه. مثلا بگی این ترفند جوشای صورتتون تو 45 دقیقه بدون دارو از بین میبره. بیننده ناخودآگاه با روش‌های دیگه مقایسه میکنه که وقت گیرن و یا پر از عوارضن. 2 نوع تضاد داریم: تضاد واضح، مستقیم میگی اکثرا آکوتان میخورن ولی من یه درمان گیاهی دارم که 3 برابر سریع‌تره.
دومی تضاد ضمنی، نمیگی چی رو مقایسه میکنی ولی مخاطب خودش میفهمه. مثلا این درمان گیاهی 8 برابر موثرتره. معمولا توی خط اول موضوع رو واضح میگی، تو خطای بعدی تضاد رو اضافه میکنی تا کنجکاوی رو زیاد کنین. پس جمع‌بندی 4 تا اشتباه اصلی هوک ایناست: تأخیر، سردرگمی، نامربوطی و بی‌علاقه‌ای. اگه این 4 تا رو درست کنین مطمئن باشین ویدیوهاتون میره رو هوا. اگه از این ویدیو خوشتون اومد تو کامنت ها برام بنویسین. من همه کامنت ها رو میخونم و استفاده میکنم. خب مرسی که موندین. امیدوارم تو ویدیوی بعدی ببینمتون.